سلام به شما دوستان شعر داستان. خوش آمدید به 8مین داستان شاهنامه فردوسی، پادشاهی فریدون، ازدواج تا جنگ سه برادر. اگر از این سبک ویدیو خوشتون میاد حتما با سابسکرایب کردن و لایک این ویدیو از ما حمایت کنید. من حمید هستم، اینجا کانال رضا یک شب. تا انتهای ویدیو با ما همراه باشید. آنچه گذشت. کاوه آهنگر بعد از قیام به نزد فریدون رفت و از او خواست بر ضحاک ماردوش حمله کند. فریدون سپاهی تهیه کرد و به سمت ضحاک لشکر کشی کرد، ولی او در قصر نبود. بعد از جنگ میان نگهبانان قصر وارد شد و بر تخت پادشاهی نشست. همسران ضحاک به نام شهرناز و ارواناز را امان داد. خبر به گوش ضحاک رسید و او لشکرکشی به سمت فریدون کرد و در نبردی فریدون ضحاک را اسیر می کند و او را در کوه دماوند زندانی می کند و فریدون تاج پادشاهی بر سر گذاشت. که این خلاصه ای از قسمت 7 داستان شاهنامه فردوسی است که میتونید از لینک درج شده مشاهده بفرمایید. و ها ادامه داستان، پادشاهی فریدون، ازدواج و جنگ سه برادر. فریدون بر ضحاک ماردوش چیره شد و پادشاه سرزمین ایران شد. در آغاز ماه مهر به رسم پادشاهان بزرگ پیشین تاج بر سر گذاشت و جشن مهرگان را مرسوم کرد. پادشاهی او 500 سال طول کشید و در این روزگار ایرانیان در سرور و شادی زندگی می‌کردند. فرانک مادر فریدون وقتی از پیروز شدن فریدون باخبر شد به عبادت و شکر خداوند پرداخت و اندوخته‌ای که داشت به درویشی بخشید و الباقی را برای فریدون فرستاد. فریدون از کار مادرش فرانک دلشاد شد و از او و خداوند سپاسگزاری کرد و به پاس این کار فرانک کل سرزمین را از بدی و ستم پاک کرد و گیتی را چون بهش آراسته کرد. در مسیر به تمیشه رسید. آنجا کرسی و مرکز حکومت گذاشت. 50 سال گذشت. فریدون 3 فرزند از 2 خواهر جمشید دارا شد. 2 پسر از شهرناز و 1 پسر از ارواناز. هر 3 فرزند فریدون بدون اینکه نامی برای آنها گذاشته باشد بزرگ شدند، چنان که با شیر و ببر نبرد می کردند. شهرناز و ارواناز به فریدون گفتند: ای فریدون شاه، فرزندانمان برومند شدند و میبایست برای آنها همسری شایسته و پاکدامن انتخاب کنیم. فریدون شاه اندیشه کرد و نظر شهرناز و ارواناز را تایید کرد. به جندل که مشاور امین و نامدار خود بود دستور داد که به اطراف و نواحی سفر کند و هر جا 3 دختر با 1 نژاد و خوشبر روی و پاک دامن از خاندان بزرگان یافت فریدون را خبر کند. جندل به سرزمین‌های بسیاری سفر کرد و سرانجام به یمن رسید و خبر یافت که شاه یمن 3 دختر آنگونه که دلخواه فریدون باشد دارد، پاک دامن و با اصل و نسب. جندل قبل از اینکه فریدون را آگاه سازد به نزد سرو پادشاه یمن رفت و با شیرین سخنی و رساندن درود از فریدون مقصود خود را اعلام کرد. سرو به ظاهر از پیام فریدون خوشحال شد، ولی در باطن دلتنگ دوری و جدا شدن دختران خود بود. جندل مدتی در قصر سرو اقامت کرد تا پادشاه یمن با بزرگان مشورت کنند. سرو پادشاه یمن بزرگان کشور را فراخواند و جلسه شورایی تشکیل داد. بزرگان گفتند موافق نیستیم که به هر پیامی به آنجا بروی از ترس به خود بلرزی. اگر با دادن دختران خود به پسران فریدون موافق نیستی سپاه را آماده می کنیم و با او وارد جنگ می شویم. شاه یمن نظر مشاوران را قبول نکرد و گفت این تصمیم خردمندانه نیست و باید از راه دیگری فریدون را منصرف کنیم. ناگهان فکری به ذهنش رسید. پس به جندل گفت
به شاه فریدون پیام من را برسان که با ازدواج دخترانم با فرزندان او به این شرط موافقم که هر سه را نزد من بفرستید تا هم با آنان دیدار کنم و هم هنرشان را امتحان کنم. جندل با این پیام بازگشت و به نزد فریدون شاه رفت و پیام سرو به فریدون داد. فریدون پسران را به حضور خواست، شرح نیت و قصد خود را برای فرزندان بازگو کرد و از آنان خواست آماده سفر به یمن شوند. قبل از رفتن فریدون آنان را نصیحت کرد که هوشیار باشید و چون نزد شاه یمن رسیدید بدانید که او شما را امتحان می کند. از جمله آزمایش ها این است که 3 دختر خود را آراسته نزد شما می فرستد و از شما می پرسد که بگویید کدام دختر از نظر سال از دیگران بزرگتر و کدام کوچکتر است. شما باید بدانید که دختر کوچکتر در کنار برادر بزرگترتان و دختر بزرگتر در کنار برادر کوچکتر می نشیند و میانه در کنار برادر میانی خواهد نشست. و نکات و توصیه های دیگر نیز کرد و پسران با این تعلیمات پدر راهی یمن شدند. اگر تا اینجای داستان از این سبک ویدیو خوشتون اومده حتما با سابسکرایب و لایک این ویدیو از ما حمایت کنید. و حال ادامه داستان. پسران وارد قصر شدند و به نزد سرو پادشاه یمن رسیدند. شاه یمن با عزت و احترام از آنان پذیرایی کرد و مجلس شادی را آماده کرد و به دختران دستور داد که آراسته به مجلس بیایند و به همان ترتیب که فریدون شاه پیش بینی کرده بود در کنار برادران نشستند. سرو به پسران فریدون گفت از جمله شروط این ازدواج این است که شما بگویید کدام دختر کوچکتر و کدام میان سال و کدام بزرگتر است. پسران فریدون به نحوی که پدر تعلیم داده بود پاسخ دادند. سرو چون پاسخ آنان را درست دید اندیشید که باید برای برهم زدن این پیوند راه دیگری پیدا کند. شب هنگام شد. پس از پایان مجلس سرو پادشاه یمن دستور داد که زیر درخت گلفشان در کنار برکه بستر خواب پسران را آماده کنند. پسران فریدون به آنجا رفتند و خوابیدند. پس از مدت کمی به جادویی سرما و برف و بوران شد تا آنان فرسوده شوند. اما پسران فریدون باز به تعلیم پدر آن افسون را باطل کردند و سحرگاه سرو به سمت باغ درخت گلفشان شتافت به این امید که مهمانان را سرما زده باشد و زیر برف دفن شده باشند. ناگهان دید که همگی تندرست و سالم در کنار آب زلال برکه خوابیدند. دریافت که افسون بر پسران فریدون کارزار نیست. ناگزیر به پیوند زناشویی آنان با دخترانش رضایت داد و آنان را با هدیه‌های نفیس نزد فریدون فرستاد. در میان راه فریدون به جادویی به شکل اژدهایی برابر فرزندان ظاهر شد و خواست دلیری و هنرمندی آنان را بیازماید. نخست به سوی پسر بزرگتر رفت. او چون اژدها را دید با خود گفت پرهیز از خطر کار خردمندان است و از رویارویی شدن با اژدها دوری کرد. فریدون به سوی پسر میانی حمله کرد. آن پسر نخست غشی کرد و خواست که با اژدها جنگ کند، ولی فکر کرد که صلاح کار در دور شدن از خطر است و بدین فکر از جنگ با اژدها منصرف شد. فریدون بر سر پسر کوچکتر ظاهر شد. آن پسر شمشیر کشید و از بر اژدها حمله کرد. فریدون چون چنان دید از چشم او غایب شد. پسران با دختران شاه یمن و هدیه‌های ارزنده که همراه داشتند از راه رسیدند و پدر با مهربانی از آنان استقبال کرد. حال فریدون اندیشید که باید نامی برای فرزندان انتخاب کند. پسر بزرگتر را که در جدال با اژدها راه سلامت پیش گرفته بود سلم نامید و پسر دوم را که با دلیری ظاهر شده اما به مقابله خطر نرفته بود تور نام داد و پسر کوچکتر را که برای رزم
بی هیچ دودلی آماده گشته و با دلیری به مقابله با خطر رفته بود را ایرج نام نهاد. آنگاه زن سلم را آرزو و زن تور را ماه آزاد خوی و زن ایرج را صحیح نامید. مرسی از نگاه زیبای شما. در قسمت بعد میپردازیم به نبرد 3 برادر بر سر پادشاهی. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و لایک این ویدیو از ما حمایت کنید. منتظر نظرات و انتقادات ارزشمند شما دوستان هستم. تا ویدیوی بعد، بدرود. سراینده باشید و بسیار هوش، به گفتار او برنهاد 2 گوش. به خوبی سخنهاش پاسخ دهید، چو پرسد سخن رای فرخ نهید. ازیرا که پرورده پادشاه، نباید که باشد به جز پارسا.